بعدش بابای من اون با مامانم خوشبخت نبوده. 25 سالو با بدبختی گذرونده. اون داشت دروغ میگفت. اینو بدون که تن مرد وقتی هوس یه زن دیگه میکنه اینطوری بهونه گیر میشه و حرفای تو رو میزنه عمران مقیس. بعدش من با کسی از خونه فرار نکرده بودم. فقط دارم با تصمیمی که گرفتم میجنگم. به نظرت عجیب نیست؟ مرد به میل خودش میتونه 4 تا زن بگیره اما من یه دونشم نمیتونم. از من خوشت نمیاد؟ تو آدم بدی نیستی عمران مقیس. فقط دیگه فرصت خوب بودن رو از دست دادی. ولی من دوستت دارم. اگه دوستم داری پس به منم حق دوست داشتن رو بده. برای چی این حق رو ندارم؟ میخوای طلاقت بدم؟ بهم وقت بده. فقط یکم منو به حال خودم بذار باشه که یه روز منم بتونم عاشقت بشم. وگرنه یادت باشه عمران مقیس، به جز جسممون اگه دلمون با هم نباشه همه چی یه روز آخرش تموم میشه. میتونم امشب اینجا بخوابم؟ همینجا رو زمین میخوابم. بعد دستی تو گرفت و آوردت اینجا؟ آره. موقعی که داشت میرفت بهت هیچی نگفت؟ گفت هیچ وقت ازم جدا نشو. منم حق دوست داشتن تو قبول دارم و اعتراضی ندارم. تو هم حق دوست داشتن منو قبول داشته باش. جالبه. جدیدن چه حرفای گنده گنده‌ای میزنی؟ برای همین حس میکنم که اون واقعا دوستم داره. ببین. چی رو ببینم؟ آخه تو داری بهش فکر میکنی. آره دارم فکر میکنم. چه اشکالی داره؟ منظورت اینه اگه یکی رو دوست دارم باید از بقیه متنفر باشم؟ اینطوری نیست. اونایی که عاشقن همه آدما رو دوست دارن. فقط معشوقشون یکیه.